ترید بالاخره خوبه یا بد؟ تو 12 میلیون از تو کریپتو پول در آوردی. دیگه آره، ولی یکی از والت های کریپتو ما هک کردن و 8 میلیون دلارمو زدن. میگی برو AI یاد بگیر و چه میدونم برو ادیت یاد بگیر، خب چرا نمیگی مثلا بیاد ریلتور بشو؟ دقیقاً. من دومین چیزی که پیشنهاد میکنم کریپتو نیست. من دومین چیزی که پیشنهاد میکنم یه نفر که پول سیف کردن واسه سخته، چطوری پولشو سرمایه گذاری کنه خب که به موقع نیاز برای بیزنس هم بتونه ازش استفاده کنه. سلام برعکس یوتیوب پوریا صادقی. امروز اومدیم دوباره با برونات از کانال گنگ برونات. سوالایی که برونات همیشه از ما میپرسه به خاطر اینکه از نسل جوونه، سوالاییه که خیلی جنجالی میشه، باحال میشه. خیلی هم از من خواسته بودن که دوباره با برونات صحبت بکنم. دو تا ویدیو با هم دیگه گرفتیم، ترکوند. روی کانال من واقعا خیلی خوب جواب داد و من فکر میکنم به خاطر اینکه سوالاییه که هم منو وارد یه چالشی میکنه، همین که نسل جوان خیلی سنگینه بشم. برونات برو بریم. برای سلام، یه دست گل واسه خودتون بزنید، یه دست خوب بزنید بچهای گل توی خونه که نشستین و اومدین اینو نگاه کنین. منم خوشحالم که پس بازخوردهای خوبی گرفتیم و مثل همیشه سعی کردم از سوالای بچه‌ها حاضر بکنم، هم از سوالایی که واسه خودم پیش اومده بود، چه مطالعاتی خودم داشتم چه نسبت به ویدیوهایی که از شما دیدم و گفتم که حالا حاضر بکنم. شروع کنیم. بریم. هستیم. اینجوری بکوب سوالا رو دونه بدونه. یه ویدیو چند وقت پیش شما گرفته بودی با سهیل اقتصادی، بعد در مورد این بود که مثلا شغلای پردرآمد الان چیه و مثلا برن مردم چیکار بکنن. درست. بعد پوینت شما بیشتر این بود که برین مثلا کارهای AI و کارهای تکنولوژی و چه میدونم رپ کامپیوتر داره رو یاد بگیرین. سهیل میگفتش که نه، به هر حال هر کاری بکنن تو همه کاری پول هستش. خب یه همچین حالتی داشتش که جفت پوینت ها خوب بود واقعیتش. ولی من واقعیت خودم فکر می‌کنم تو تقریبا یا حالا همه هم نشه تا بیشتر کارا واقعا پول خوب میتونه آدم گیر بیاره. فقط داستانه که شما بخوای خودت کار بکنی واسه نفر دیگه یا اینکه مثلا اکسپندش بکنی، بزرگ کنی. ما شریکی داریم میگه ببین پول تو همه چی هست، فقط باید یکی بیاد ورش داره. یعنی اینکه واقعا پول هر کاری رو بخوای بکنی و بری توش حرفه‌ای بشی پول ازش در میاری، ولی حوصله و زمان اگه داشته باشی. حوصله، زمان، پشت کار و حالا بچه‌ها یه اصطلاحی چی میگن با ادبانش میشه این که تنبل نباشن. خب میخواستم بپرسم که شما اونجا گفتی کار کم کامپتیشن پیدا بکنی، یعنی کاری که مثلا توش رقابت زیاد نباشه. من هر چی فکر کردم، هر کاری که به ذهنم رسیدم که توش رقابت تو همه چی آلردی خیلی زیاده. خب یعنی مثلا میخوام کارهای تکنولوژیکی، مثلا کارهای چه برنامه‌نویسی بخوایم حساب بکنیم، ادیت، نمیدونم هر چی بخوایم حساب بکنیم، تو اینا خیلی کامپتیشن زیاده، رقابت زیاده. هم شما بخوای بری چه میدونم کارهای کانستراکشن بخوای بیزنس وا کنی، بازم آلردی کلی بیزنس ها هستن که از شما خیلی قدیمی ترن، اعتبارشون بیشتره و من میخوای بری بازاری بشی. همه اینا توش رقابت زیاده. چه جوری پس اینو ما چطور میتونیم این ادوایس رو خب به کار بگیریم؟ ببین خب همیشه اگه نگاه بکنی وقتی که اینستاگرام اومد فیسبوکی وجود داشت، وقتی که فیسبوک اومد یاهو 360 وجود داشت، MSN وجود داشت. همیشه یه سری کمپانی خیلی بزرگ هستن که اگر بهش فکر میکنی میگی که نه نمیتونم واردش بشم، ولی با یه خلاقیت، با یه کار جدید میتونن بیان جلو بزن. مثلا تیک تاک اومد از واقعا توی ویدیو مارکتینگ، توی ویدیو که مثلا ویدیوهای شورت فرم، از اینستاگرام و اینا جلو زد توی پوینتی که واقعا اینستاگرام خیلی احساس خطر میکرد که اصلا عقب بیفته حتی از تیک تاک. درسته؟ اومد خودش کپی کرد، ریلو گذاشت، بعد دید یوتیوب دید داره از این عقب میفته، یوتیوب اومد شورت گذاشت. و خب این اگر که یه نفر میخواست به سوشال میدیا فکر بکنه بگه خب این کمپانی بزرگ هستن من دیگه واردش بشم، جواب نمیده. نه، اگر که بیا یه کاریو با مثلا همون کاری که هستشو با یه ایده جدید، با یه طرز فکر جدید، با یه نوآوری جدید وارد مارکت بکنی، جواب میده. ببین توی کانستراکشن سه تا چیز مهمه دیگه، به خاطر اینکه من از سمت کسی که واقعا هم این کارو میده به مردم میبینه، هم از سمت کسی که میخواد کارو بگیره. یه کوالیتی کاره که باید
درست باشه، 2 قیمتته که واسه سازنده مهمه، 3 راحتی صحبت کردن و کامیونیکیشن در ارتباط بودنه که خیلی مهمه. این 3 تا چیز اگه توی کانستراکشن درست انجام بدی مطمئنا کارو میگیری. خب کوالیتی کارو که 100% باید بلد باشی اون کار انجام بدی دیگه، میدونی، یعنی نمیتونی همینطوری بیای بگی مثلا میخوام کارتو بگیرم و توقع داشته باشی کارم بگیری. کوالیتی رو باید رفته باشی پیش یه اوستاکاری ازش یاد گرفته باشی. اینکه توی هر چیزی، حتی مانی خوشبینم چیزی که راهنمایی کرد گفت برین دنبال کسی که فکر میکنی توی اون بیزنس از شما خیلی بهتره، از اون یاد بگیری. این توی کانستراکشن هم دقیقاً همینه. خب دومی قیمته که قیمتم باید سعی کنی اول کارت که بخوای وارد بشی کامپیتیشن و رقابت زیاده مچ بکنی یا پایین قیمت بدی. یعنی پروفیت مارجین تا جایی که میتونی بیاری پایین تا بتونی کارا رو بگیری که بتونی برای خود رزومه کاری بسازی. درست. که مثلا 4 تا جاب سایت داشته باشی، 3 تا نمونه کار داشته باشی که اگه پس برای یه کسی دیگه اومد گفتش که خب من میخوام ببینم تو چی کار کردی، بتونی بهشون چند تا نمونه خوب نشون شما بدی. فکر کن نفر اول تازه شروع کردی اومدی بیرون، مثلا قبلا پیش یه شاید بگیم 6 ماه، یه سال پیش نفر اول اصلا باید بریک ایون قیمت بدی، یعنی حتی ضررم کردی. یعنی بعضی از کارا رو ما مجانی به طرف میگفتیم تو فقط بذار من بیام این کارو برات انجام بدم. ببین مثلا کسی که میخواد بیاد واسه من ادیت، مثلا من الان تیم یوتیوبمو چجوری استخدام کردم، اون ادیتورم مثلا طرف اومد به من گفتش که آقا من این ویدیو رو برات ادیت کردم فرستادم. خب این طرف چندین ساعت روی این ویدیو زمان گذاشته بود دیگه. درسته؟ اگه میاد میگه خب من یه ویدیو بهت میدم پوریا جان، این ویدیو رو انقدر چارج میکنم، این ویدیو رو ببین خوشت میاد یا نه که منو استخدام کنم، من اصلا هیچ وقت شروع نمیشه. حالا روی اسکیل متفاوته. تو باید کار اول تو اگه میخوای وارد یه مجموعه بشی، حالا به صورت مجانی یا به صورت کادو، به صورت نمونه کار بهش نگاه بکنی. یعنی حتی پول رنگ مثلا چه میدونم حالا اون وسایلم نگیری؟ نه نباید بگیری، کلا همش از خودت بدی. اوکی. بکنم فقط دستمزد نمیگیری. نه همه چیز خودت میذاری. ببین هر بیزنسی یه سری هزینه ها داره. خب درسته. مثلا برای اینکه تو یه آب میوه فروشی مثلا داشته باشی، خودت داشتی، درسته؟ الان مثلا اگه می‌خواستی یه نفر از جلوی مغازت رد بشه، می‌خواستی بهش مثلا یه سامپل بدی، پول میوه و اینا رو میگرفتی از مجانی میدادی دیگه. بالاخره تو هزینه کردی. هرچی حالا این کانستراکشن اسکیل متفاوت تریه، تو باید مثلا یه کاری، حالا نمیگم بیای مثلا کل پروژه رو واسه طرف مجانی انجام بدی، خب ولی یه نمونه کاری باید بهش نشون بدی، یه چیزی رو باید به طرف بدی. این دومین چیزه. آره سومین چیز کامیونیکیشن خیلی مهمه و راه ارتباطی. ببین بیشتر کسایی که توی کانستراکشن کار میکنن به خاطر اینکه حالا خیلی تحصیلات خیلی بالایی خیلی هاشون ندارن و از کامیونیکیشن رنج میبرن. مثلا به طرف زنگ میزنی، طرف مثلا سال شلوغ بیزیه، 2 تا کار دیگه هم داره، جواب نمیده، میگه بابا خب جواب تلفن رو بده، من بیزی ام الان نمیتونم بیام این هفته کارتو انجام بدم، هفته دیگه. دقیقاً. ولی اون طرفی که کارو بده داده خیلی ناراحت میشه، اعصابش خورد میشه. نظر من تو باید توی هر مرحله‌ای که هستی ارتباط تو با کسی که بخواد ازت بهت کار بده یا بهت آردی کارو داده حفظ کنی. خیلی‌ها میرن کارو میگیرن، بعد از اینکه کارو گرفتن انگار دیگه خرشون از پل گذشت، تموم شد رفت. طرف دیگه نه جواب تلفن میده، قرار بوده یه هفته‌ای تحویل بده، 2 هفته‌ای 3 هفته‌ای تحویل میده کارو، میدونی. خب این میشه مشتری یه باره. دقیقاً. نه اصلا یه بار اونو انجام میدی، کارت هم میکنی، پولت هم میگیری، تمام میشه میره، ولی اون طرف دیگه به تو کار نمیده. درسته؟ به کسی هم پیشنهادت نمیکنه. دقیقاً به کسی هم پیشنهادت نمیکنه دیگه. دقیقاً. حالا میتونه تو هر چیزی باشه، تو کانستراکشن اینطوریه، تو ریل استیت اینطوریه، ریل استیت خرید و فروش. مثلا واسه یه نفر یه خریدیو میکنی که طرف وقتی میفروشه سود میکنه. درسته؟ از مرحله اول تا مرحله آخر باهاش هستی، زمانی که داره میخره، زمانی که داره بازسازی میکنه، زمانی که میخواد بفروشه، زمانی که وسطش کمک خواسته، زمانی که داره وام میگیره، زمانی که نمیدونم مالیاتشو انجام میده، همه اینا رو تو باهاش میبری جلو، کمک میکنی، طرف یادش میمونه که تو در کنارش بودی. درسته؟ تا اینکه مثلا بیا یه جای فقط واسه یکی بخری، بعد روز آخرام بگی آقا بیا با منم بفروش دیگه. خب طرف یه بار این کارو میکنه، ولی اگه یه نفر دیگه زرنگ باشه بیاد بگه ببین من این کارا رو واسط میکنم، طرف به اونم یه شانسی میده. درسته. تو هر بیزنس اینطوریه. این قسمت کاستومر سرویسه. متأسفانه بیشتر کسایی که بیزنس دارن بیشتر هدفشون رو میذارن روی ویترین، قیافه، یه مغازه، پروداکت، سیلز. ولی
بیشتر بیزنس های کانادایی هدفشون رو میذارن روی کاستومر سرویس قوی و واسه همین هست که 2 تا 3 تا بیزنس با هم دیگه مسابقه میدن و یکیشون برنده میشه. مثلا من جایی که ازش کامپیوتر خریدم اسمش بست بایه. بست بای توی اونجا هم داریم یا نه؟ نمیدونم. من نشیدم. نشید. اوکی. بست بای یه برند خیلی بزرگه اینجا، معروفه به کاستومر سرویس. یعنی تو کامپیوتر مثلا من یه کامپیوتر اول خریدم، کامپیوتر رو بعد از 3-4 روز رفتم پسش دادم. کامپیوتر کیس گنده اینستال شده بود، باکسش و اینا رو همه ریخته بودن دور، همه چی اصلا دید، فقط یه کیس براش گفتم این نمیخوام. گفت چرا؟ گفتم سرعتش کمه، اون چیزی که من میخوام نیست. گفت باشه اشکال نداره، چیز دیگه میخوای؟ آره دقیقاً. گفتم چیز دیگه گفت چیز دیگه میخوای؟ گفتم که نه. گفت اگه میخوای ما راهنماییت کنیم، چیزی میخوای بخری ولی از اینجا هم نخریدی، از هر جای خاصی بخری ما راهنماییت کنیم. و گفتم که باشه یه راهنمایی که رفتم من یه مغازه دیگه خریدم چون خودشون نداشتن اون چیزی که من می‌خواستم. ولی 100% میرفتم اونجا. می‌خواستم که این کتاب اینفلوئنس خودت پیشنهاد کردی و من رفتم خوندمش. فکر کنم اون قانونش شما کارساز نیستش. من اگه یه نفر همچین سرویس بهم بده دیگه دروم نمیشه برم جای دیگه بخرم. اوکی. آره ولی خب نداشت آخه چیزی که من می‌خواستم. گفت 1 ماه طول می‌کشه تا این کامپیوتری که می‌خوای بیاد و کامپیوترم که من می‌خواستم فقط $6000 کیسش بود. بعدش من رفتم یه جا دیگه گیر آوردم، هم ارزان‌تر هم همون موقع داشت که بهم بده. دیگه بعدش برگشتم، اتفاقا کسی که رفتم تو این مغازه از تو یوتیوب منو میشناسه، خیلی باحال بود. رفتم تو مغازه پسر گفت آقا شما رو یوتیوب میشناسم، ما کلی کمک کرد، کلی بهم چیز داد. آره ایرانی بودش. آره پسر خیلی باحالی. اتفاقا دارم در تو صحبتی که باهاش کردم یه بونه پادکست سولوکستم خودم میگیرم. خلاصه این لانگ استوری شورت به قول کانادایی‌ها این چیزی بودش که میتونه کمکت بکنه توی مارکتی که رقابت خیلی زیاده بیای جلو، هم کاستومر سرویس قوی داشته باشی، هم کوالیتی خوب داشته باشی، راه ارتباطی خوبی داشته باشی، قیمت درستی بدی و توی چیزای تکنولوژی و حالا سرویس بیس نباشن، تکنولوژی باشن. به نظر من خلاقیت و نوآوری جدیدی که به وجود میاری خیلی میتونه کمک کنه. بازی‌های اپل استور دیدی چقدر بازی هستن؟ هر دفعه یه بازی جدیدی میاد و اون بازی مثلا از اون یکی بیشتر یوزر میگیره. چرا؟ بخاطر اینکه یه خلاقیت توش به وجود اومده دیگه. مثلا همین اپلیکیشن هایی که ما استفاده میکنیم واسه ویدیو کال کلی نمونهش هست دیگه. نمیدونم گوگل میت هست، زوم هست، هر کدومشون هست، یوکل هست، دیسکو، همشون خیلی هر کدومشون یه چیزی رو به آدم ارائه میدن دیگه. هر کدوم که کاملتر و درست‌تر باشه اون برنده میشه. و با توجه به نیازهای طرف هم یک بالاخره یا شما رو انتخاب کنه یا یه نفر دیگر رو انتخاب میکنه. اینم هست فکر کنم. دقیقاً. اوکی پس ما با اینجا چون به سوال بعدی هم یه مقدار ربط داره، خب میخوام بپرسم اینجا به این نتیجه رسیدیم که پس شما میتونی تو حتی یه جای با رقابت هم کار بکنی ولی خب بیشتره دیگه، اون زحمتی که باید بکشی بیشتره که بتونی رقابت بکنی. باید ببینید چجوری اون نیش مارکت تو چجوری میتونی پیدا بکنی. همین باید چند تا چیز متفاوت امتحان بکنی ببینی کدومه که داره بیشتر جواب میده. یه چیزی بگم، این چیز از زندگی خیلی‌ها که توی سوشال میدیا میخوان رشد بکنن رو عوض بکنه. سوشال میدیا چجوری توش رشد میکنه آدم؟ مثلا اینستاگرام چجوری توش رشد میکنه آدم؟ با کانتنت گذاشتن و اکتیو بودن. درسته، کانتنت گذاشتن اکتیو. خیلی‌ها این کارو میکنن رشد نمیکنن. منظورتون یعنی خب پارامتر زیاده دیگه. مثلا یکی از اصلیاش که بیشتر مردم گیواب میکنن اینه که کانسیستنت باشی شما. بعدش به جز اونم اینه که به قول شما همون یه چیز نوآوری داشته باشی که جذابیت داشته باشه واسه مردم دیگه، نو باشه. دقیقاً. ولی مثلا بهترین صداقت دقیقاً دیدم که خب بالاخره شخصیتی که خودت داری دیگه، مثلا کسی نمیتونه بیاد کپی بکنه شخصیت تو، درسته؟ ولی یه چیزی که هستش توی سوشال میدیا ها، تا اگه اینا رو هم نداشته باشی باز یه راهی هست که بخوای بیای بالا. ببین تو وقتی که مثلا من 10 مدل کانتنت متفاوت رو امتحان میکنم روی چنلم، درسته؟ روی پیج اینستاگرامم، بعد مثلا میبینم یکیشون مثلا همشون میان مثلا اوریج 50k 100k ویو میخورن، بعد یکیشون 1 میلیون میخوره، بعد میام همونو دوباره شبیهشو درست میکنم و دوباره اونم 1 میلیون میخوره، چون اون مدل کانتنتی که هستش بعد از اون متوجه میشم دقیقاً چه چیزی آدینس من دوست دارن، درسته؟ و همون تاپیک و همون دیزاین و همون آیدیا رو همون نیش رو اگه بگیری پشت سر هم عین همون درست بکنی، هی میخوره به هدف.
این مدلیه که تو سوشال میدیا میتونی سریع رشد بکنی. درسته؟ به نظر من کار و بیزنس هم همینطوره. تو چند تا مسیر رو امتحان میکنی که اپروچ کردن مثلا سیلز باشه یا ایده یه پروداکتی باشه، آخر سر میبینی که کدومش داره بیشتر بازده میده، همون رو میبری جلو. مثلا تبلیغات روی آمازون یا تبلیغات روی فیسبوک اینطوریه. مثلا تو میخوای تبلیغ بذاری روی فیسبوک، مثلا واسه پروژه‌های پیش فروشمون توی ریل استیت تبلیغ میذاریم، 5 تا ساختمون رو انتخاب میکنیم، واسه این 5 تا ساختمون تبلیغ میذاریم، همشون هم بودجهشون مثلا $30 روزی. بعد از 1 ماه نگاه میکنیم ببینیم $900 روی این 5 تا دونه خرج کردیم، یکیشون 50 نفر آدم جدید به ما آورده، یکیشون 150 نفر آورده، یکیشون 20 نفر آورده. خب نگاه میکنیم میبینیم که اونی که 20 نفر آورده رو خط میزنیم، کل بودجهشو میذاریم رو اونی که 150 نفر آورده. بعد همینطوری که میریم جلو، آخر سر همه اون ادایی که داریم، تبلیغاتی که داریم، اونایی هستن که خیلی کلیک بیشتر میخوان و بازدهی بیشتری دارن. ولی از یه مدت دقیقاً میدونیم که مشتری ما دنبال چه چیزیه. این آخه پروسه آنالیزه، بعدم همین شبیه ساینتیفیک متد تو علم، همه اینا یه جور انجام میشه. شما کار مختلف انجام میدی و پارامترهای مثلا مساوی رو نگه میداری، بقیه رو تغییر میدی و این حرفا. حالا خواستم بگم یه سوالی، گفتین که شما گفتی برید دنبال کارهایی که ای آی دارن. حالا مثال یادم نمیاد چی گفتینا، ولی گفتی که مثلا ریلتورا خب ممکنه به فلان چیز نیاز داشته باشن. شما که مثلا میدونی پروگرام ها، در واقع اپ های مختلفی که از ای آی استفاده میکنن، بلدی، رفتی یاد گرفتی، کلا تو این قضیه اطلاعات زیاد داری، میتونی واسه طرف یه خدماتی ارائه بدی، اون به تو پول بده. خب خب اوکی، اینا هم جالب. مثلا یه نفر که میاد ادیتور میشه، به یوتیوبر کمک میکنه. خب همه اینا هستش. من اینجا تو ذهنم فقط این گفتم خب چرا مثلا شما میگی برو ای آی یاد بگیر و چه میدونم برو ادیت یاد بگیر، خب چرا نمیگی مثلا بیاد ریلتور بشو، یا چه میدونم بیا تو فلان بیزنس. میگم چرا، چون دیدم تو چندین بیزنس، تو چندین تا ویدیو، حتی که ویدیو قدیمی خودمونم، هی مثلا داشتین میگفتین که برید تو کارهایی که رپ تکنولوژی اونا داره. خب من میدونم که زیاد داره میشه ها، اینو دارم میبینم خودم به چشم، ولی من خودم شخصا احساس میکنم که کارهایی ان که اونقدی توش چیز نیستش، به اون صورت. پول. آره اونقدر توش پول نیست. مثلا شما مارجینی که در میاری چقدره مگه نسبت به این نفر که چه میدونم یه خونه رو جابجا میکنه و ممکنه مثلا 30-40 هزار دلار کامیشن بگیره. ببین اون حالا اگه در تو اون ویدیو داریم صحبت میکنی، اون گفته بود از سن 17 سالگی تا 25. خب مخاطب اون یه ذره سنشون کمتر بود تا سنای بالاتر. توی ریل استیت متاسفانه یه بیزنسیه که به خاطر اینکه بیشتر مردم بیشتر سرمایه‌شون رو میذارن روی خرید ملکشون، یعنی 90% مردم بیشتر سرمایه‌شون رو دارن میذارن روی یه دونه خونه که میخوان بخرن، خیلی سخت میان به جوونا که سنشون کمه اطمینان بکنن. واسه همین اولش از سخت باشه. چنانچه من کسی بوده که با هم، یه پسری هست با هم کار میکنه، 17 سالش بود به من 18 سالش بود به من مسیج داد دفعه اول و گفتش که من میخوام بیام توی ریل استیت. بهش گفتم ببین بعد 19 سالت بشه که بتونی بیای توی ریل استیت، سن قانونی اینجا 19 سال واسه پسر. بعد گفتش که چیکار کنم؟ گفتم الان بشین مدرک تو بخون، 19 که سالت که شد امتحان بتونی بدی، که امتحانو مثلا رایدوی دیگه امتحان بدید. خلاصه این پسر درسش خون، 19 سالش که شد سریع رفت امتحانش داد و بعدش هم اومد شروع کرد با من کار کردن. هنوزم با من کار میکنه توی دفتر ریل استیتمونه و توی چند ماه اولم کلی فروش کرد. درسته؟ ولی خب اون خیلی ذهنش اصلا دنبال خیلی اصلا یه آدم خیلی عجیب غریبی لحاظ کاری. خب یعنی من خودمو میدیدم از این موقع مثلا خیلی جالب، مثلا بچه‌تر که بودم مثلا با یکی صحبت می‌کردم میگفت چقدر شبیه مثلا بچگی خود من. الان دارم سنم میره بالاتر، هر کی که می‌بینی میگه چقدر شبیه بچگی خود من. خلاصه طرف خیلی شبیه خودم، مثلا من داشت که من خیلی دوست داشتم کمکشم بکنم. بعد رفتش از شروع کرد دوستای مدرسه ایش که میرفت مدرسه بهشون گفت مثلا وارد ریل استیت شدم، یه دونه اپایمنت گرفت با یکی از پدرای یکی از دوستای مدرسه ایش، منو با خودش برد. من که رفتم تو اون اپایمنت صحبت که کردیم، این طرف گفت ما 3 تا خانواده ایم، 3 تا خونه کنار هم دیگه، می‌خوایم این خونه ها رو بفروشیم. بعدش خب 100% به اون سخت‌تر اطمینان می‌کردم دیگه، ولی اون پسر باهوشی بود، چرا اومده بود با یه نفری مثل من کار می‌کرد، تو تیم من اومده بود که اگر یه کسی هم گفتش اوکی مثلا پدر من تو فکر فروش خونه است، منو می‌برد که من کارو می‌گرفتم 100%، ولی پولش اون می‌ساخت. درسته؟ خلاص که من رفتم اونجا 3 تا لیستینگ در کنار همدیگه براش تونستیم اون روز بگیریم و تقریبا حدود $6 میلیون بودش
و خب مثلا یه جامپ استارت خیلی خوبی تو بیزنسش بهش داده و از اونجا واسه همه اونایی که باید میفروخت دوباره باید میخرید. بعد دوستای فامیلاش شروع کردن دیدن که خب داره کار میکنه بهش کمک کردن. این مثلا اینجوری راه افتاد، درسته؟ ولی خب مثلا من خودم وقتی که مدرک ریل استیتمو گرفتم 24 سالم بود. خیلی سخت بود، خیلی سخت با آدمای دیگه کار کردن، چون کسی شما نداشتی مثلا مثل اون که دقیقاً من کسی رو نداشتم اون موقعی که من مدرکمو گرفتم. اصلا تیمی وجود نداشت، کامپیوتر اینستاگرام و اینا استفاده نمی‌کردن برای سوشال میدیا مارکتینگ و اینا، هیچ چیزی نه. مثلا من رفته بودم، من خواستم ریل استیت انجام بدم، تو یه دفتری رفته بودم، سنشون هم بیشتر بود، همه دنبال این بودن که زندگی خودشون چجوری بگرده، میدونی؟ و اصلا تو فکر نبود که بیان حالا به یه نفر دیگه کمک بکنم اونم بیاد ترانزکشن بزنه. این بودش که دلیلی که من گفتم حالا بیشتر برن دنبال چیزایی که کمک میکنه. و حالا هم که میگی توش هم پول نیست، بذار اینم بهت بگم توش پول اتفاقا خیلی زیاده و خیلی بیشتر هم شاید بتونی پول در بیاری و به صورت پسیو، به صورت بیزنسی پول در بیاری. مثلا کمک کردن به ریلتورا خیلی چیز پردرآمدیه، لحاظ اسیستنت شدن. ذهنم اونجا نیستش، نمیتونم مثلا اینو ببینم. من خیلی ذهنم تکنولوژیکی نیستش، خب بیشتر همین کارهای این دوست دارم. خب نه خیلی میتونی پول در بیاری، خیلی میتونی پول در بیاری. ببین مثلا من خودم یه اپلیکیشنی دارم، خب این اپلیکیشن ما حالا بازش میکنم یه ذره اینجا که ببینی چه جوری میتونه درآمد داشته باشه. خب این اپلیکیشن ما یه چیزی مثل wix.com دیدی چیه که مثلا الان تو بخوای ببین تو الان بخوای یه وبسایت بسازی برای بیزنسه، کجا وبسایت میسازی؟ زیاد هستش. من خودم چون مثلا از قدیم بلدم، من میرم بلو هست، خب ولی الان میدم اسکیل حالا گوددی و جاهای دیگه هستن که شما درگ اند دراپ میکنی، میکشی میذاری، قشنگ همه ویجت ها رو وصل میکنی. درسته. ولی مثلا ماهیانه ازت چقدر میگیره واسه اینکه بخواد هستت بکنه؟ بلو هست ماهیانه فکر میکنم $9، چون سال اول کمه $2.5، ولی از سالهای بعدی میشه $9 اینا فکر کنم، یا $6 همچین چیز. سالی $6؟ نه ماهی، سالی ماهی $6 منظورم، یا $9 یه همچین. ببین واسه دومین تو البته داری میگی، من واسه هاستینگ رو دارم میگم. واسه هاستینگ تو میگی. خب حالا اون خیلی ارزونه، چون به خاطر اینکه تو خودت میری مثلا میسازی. اینو باید خودت انجام بدی. اون من گوددی و مثلا اونای دیگه رو، اونا فکر کنم گرونترن. درسته. الان مثلا ببین توی کانادا بیشتر مردم وبسایتی به نام اسکوئر اسپیس رو استفاده میکنن، یا اسکوئر اسپیس یا ویکس رو مثلا استفاده میکنن. اینا وبسایت هایی هستن که به تو مثلا ماهیانه 25 تا $30 چارجت میکنن برای شما منظور WIX ویکس؟ من فکر کنم میگی ویکس مثلا هفته. نه ویکس. خب WIX مثلا اینا بین 20 تا $30 ماهی چارجت میکنن واسه اینکه وبسایت تو هست بکنن. و مثلا این اپلیکیشنی که من دارم خود ما هاستینگ انجام میدیم، درسته؟ و یعنی همه ریلتورها، کسایی که مثلا با ما کار میکنن، میان روی دومین، میان روی پلتفرم ما وبسایتشون رو میارن بالا، درسته؟ پس ما یه سابسکریپشنی از همه کسایی که میان روی وبسایت ما میسازن وبسایتشون رو میگیریم. بله. بعد از اون یه سری سرویس های دیگه بهشون ارائه میدیم که برای مارکتینگشون هستش، برای CRMشون هستش، برای یه خط تلفن جدا بهشون آنلاین فون لاین بهشون میدیم، خیلی مثلا تکست مسیجینگ واسهشون میذاریم، اپایمنت بوکینگ براشون انجام میدیم، لینکس هستش توی مثلا توی اینستاگرام دیدی مثلا روی اکانت بعضیا زده مثلا یه دونه لینک گذاشته، بعد میزنی یه دونه صفحه دیگه باز میشه میگه یوتیوب اینو بزنید، نمیدونم وبسایت هم اینو بزنید. بله میدونم. یا میگن لینکس، رایت؟ مثلا ما اونم مثلا یه اپلیکیشن دیگه هستن که دوباره چارجت میکنن، ماهی $15-20 چارجت میکنن که بخوان همچین چیزی رو بدن. ما همه اینا رو با هم دیگه کردیم توی یه پلتفرم، درسته؟ خب مثلا این پلتفرم ما از بین ماهی $150 تا ماهی $300 آدما رو ممبرشیپشون چارج میکنه، درسته؟ چون همه این خدمات رو داری، چون اونای دیگه یا شما باید مثلا ادآن اضافه بکنی، به پول اضافه میکنی، یا باید خود از اول بری اسکرچ بسازی، حالا و سخت و طول میکشه، همه بلد نیستن. دقیقاً. من ادانا مثلا اگه تو بخوای مثلا همه این سرویس هایی که من بهت گفتم اگه بخوای بری دونه دونه ممبرشیپشون رو بگیری، ماهی $1500 برات میافته. خب ما همه اینا رو آوردیم کردیم مثلا تو ماهی $150. It's a no brainer واسه هر کسی که واقعا توی این بیزنسه. خب مثلا یوزر هم داریم زیاد میگیریم. بعد چی میشه؟ مثلا تو فکر کن 500 نفر داشته باشی فقط روی پلتفرم ماهی $300.
5 نفر بشه 1500 نفر، 50 نفر میشه 15000 نفر، 15000 بله دلار. خیلی شرکت 500 نفر تکنولوژی ماهی میدونم. 150000 دلار، ماهی 150000 دلار از فقط 500 نفر شما میتونی بگیری. ماهی 150000 دلار فقط از 500 نفر. بعد چه اتفاقی میفته؟ این کسایی که وبسایتشون رو پلتفرم ساختن بیزنس دارن که نمیان وبسایتشون رو کنسل کنن. طرف این همون وبسایت ساخته مثلا پلتفرم. بعد حالا این چیزی بود که مثلا یه نفر میتونه به وجود بیاره، حالا نمیگم دقیقاً اینو مثلا به وجود بیاره، ولی میتونه مثلا یه دونه از این سرویس ها رو مثلا واسه یکی انجام بده. یا مثلا عکس برداری از ریل استیت. عکس برداری چیکار میکنه؟ مثلا طرف 2 تا 3 تا خونه رو عکس برداری میکنه تو طول روز، هر عکس برداری هم 200 300 دلار میگیرن. استیجینگ کامپنی منظورتونه؟ نه عکس برداری. خب فکر یعنی فقط عکسشو میگیره، بقیه وسایلم نمیاره، فقط عکس خالیشو میگیره؟ نه فقط ریل استیت فوتوگرافی. خب عکس برداری. تو هر کسی که بهت زنگ بزنه عکس بگیری از خونش، از لیستینگش برای ریلتورا، بستگی به سایز خونه، مثلا یه خوابه و 2 خوابه، آپارتمان یه خوابه 2 خوابه بین 200 تا 300 دلار چارج میکنن. آپارتمان 3 خوابه تاون هاوس یا هاوس مثلا 500 دلار. هاوس مثلا بزرگ، مثلا من این لیستینگ دارم میارم 8000، خونش 900 متره. خب فقط خونش 900 متر. خب مثلا این برای من 3000 دلار ویدیوشو عکسش افتاده. درسته؟ چقدر طول کشیده واسه طرف؟ 4 5 ساعت واقعا میشه طول نکشید که اینو انجام بده. درسته؟ خب اگه مثلا بیا تو طول روز 2 تا 3 تا خونه رو عکس بگیره، روزی 600 700 دلار 800 دلار داره در میاره، در ماه میشه 15 تا 20000 دلار. یعنی چیز خیلی ساده که فقط یه کامرای دوربین میخواد و لنز میخواد و یه ذره اسکیل ست ادیتینگ کامپیوتر میخواد. درسته؟ من هدفم از اونی که گفتم اینا بود که فقط آقا دنبال یه شغلای بزرگی نرو، یه سری کارا در کنار این شغلا هستن که به تو درآمد خوبی میدن. و مثلا کارای دور ریلتورا کارایی هن که پول بهتری هم در میارن، چون ریلتورا آدمایی هن که خرج خوب میکنن روی این چیزا. درسته. نه حرف شما درسته. 2 تا بحث من فکر می‌کنم بیشتر به شخصیت آدمو بستگی داره. مثلا یه نفر که به عکاسی علاقه داره، خب خیلی راحت میتونه از این به جای اینکه بره چه میدونم یه جایی بره که زیاد توش پول نیست، میاد این قسمت و این سکشن مثلا مارکت رو انتخاب میکنه، میاد واسه به اینا سرویس میده که پول بیشتری در بیاره. یا یه نفر که تو برنامه‌نویسیه، وبسایت سازیه، میتونه بیاد یه جایی کاراشو ارائه بده، خدماتشو بده که اونا بیشتر حاضرن خرج بکنن واسش. پس اینو فکر نکرده بودم. میدونی من چرا اینم گفتم؟ به خاطر اینکه این برای خودت یه بیزنسه، برای اینکه تو داری یه چیزی رو میسازی که بعدها میتونی بفروشیش. این ببین مثلا بیزنس عکس برداری تو بعد از 1 سال 2 سال 3 سال تبلیغاتی هم نکنی، همینجور مردم بهت زنگ میزنن و در اصل داره یه بیزنس میشه. تو اگه خودت 2 تا عکاس بذاری، فقط زنگایی که بهت میخوره رو اونا رو بفرستی عکس بگیرن، اتوماتیکلی خودت از اون چرخه کشیدی بیرون و داره اینجوری پول میسازه. و اون یه بیزنسه. در اصل اونو تبدیل به یه بیزنسی کردی که نسبت به درآمدی که داره میتونی بفروشیش. خیلی این آدم حرف شما درست، ولی منظورم که تو همه کار میشه این کارو کردش. کار شما خودت هم داشت تعریف میکردی همینجوری بود دیگه. مثلا اولش خودت میرفتی رنگا رو میزدی، بعدش که اومدی بالاتر یه سری دیگر رو میفرستادی بزنن، شما کامیشنت میگرفتی، وقت میذاشتی روی جای دیگه. و میشه همون بحثی که آقا طرف بخواد بیزنسش بکنه یا اینکه تنبل باشه بخواد فقط بره عکسشو بگیره بیاد خونه. اوکی متوجه شدم. یه بحث دیگه، ترید بالاخره خوبه یا بد؟ خب چون من دیدم به شدت میگفتی و خیلی در مورد ترید صحبت میکنن، خب هم اینفلوئنسر زیاده هم متقاضی زیاده، بعد هر روزم حالا من میگم به نظرم اسکمر داره زیاد میشه تو این داستان. خب مدل‌های مختلفی که میان ازت پول میگیرن واسه پلن‌های مختلف، واسه آموزش‌های مختلف. بیا پول ما بده، آموزشو بگیر، خب برو این پکیج ما رو بفروش به بقیه. حالا کاری نداریم. میخواستم ببینم که بالاخره خوبه یا نه. حتی اگه مثلا بگی من میرم تریدو و حالا کار بیسیکشو مثلا چجوری خرید فروش اینا رو یاد بگیرم، بعد بیام یه دونه از این کانالای سیگنالی سابسکرایب بکنم، خب سیگنال بگیرم ترید بکنم، اینو شما چجوری ارزیابی میکنی این ایده رو؟ ببین ترید، من نگفتم ترید بده. خب من روی سری از سرمایه گذاری تریدی اون موقع گفتم اشتباهه، چون از دفعه قبلی که تا الان حرف زدیم 7 8 ماه گذشته که در تا ترید فکر کنم صحبت کردیم، 6 7 ماه شاید گذشته باشه. اون موقع ببین من در رابطه با آلت کوین ها اینا کریپتو اون موقع میگفتم خیلی بده. همون منظورم همونا بود. آره اونا به نظر من هنوزم بده. بستگی داره تو چه پوینتی توی زندگی و ثروتت هستی. خب
من اگر که یه پولی سخت به دست آوردی، اگر که سرمایه گذاری خاصی نکردی ولی الان پول نقد داری، این اشتباهی بکنیش توی ترید. باید یه سرمایه گذاری سیفی برای خودت اول خریداری کرده باشی که مثل یه استی مثل ریل استیت. درسته؟ تا وقتی که ریل استیت نداری، تا وقتی که حساب TFSA پر نیست، RRS پر نیست، این حسابایی که توش میتونی منفعت زیادی ببری پر نیست، که نباید بری دنبال یه های ریسک آلت کوینی که حالا مثلا اگر بزنه مثلا به تو 2-3 برابر 3-4 برابر پولتو بده. خب این اشتباهه دیگه، اصلا خب معلومه که خیلی اشتباهه، این طمعه. این به نظر من اشتباه. هر کسی هم میاد میگه نه الان مثلا این ماه جواب داده، ماه بعد جواب داده، تو نمیدونی. یه وقت یه ماه جواب میگیری، 2 ماه جواب میگیری که خیلی از این اتفاق سرشون اومد، ماه سوم یهو کل پولتو میبره، تمامش رفت. مثلا من پیش مانی خوشمی که بودم، یه آقایی اونجا بودش، این کریپتو خریده بود مثلا به حد 300-400 هزار دلار، شده بود 12 میلیون کریپتوش. بعدش داشت شما گفتش که آره، بعد گفتم خب الان چرا اومدی اینجا؟ بعد گفتش که به خاطر اینکه میخوام تو ریل استیت سرمایه گذاری کنم. گفتم که تو 12 میلیون از تو کریپتو پول در آوردی؟ گفت آره، ولی 3 ماه قبل از اینکه بیام یکی از والت های کریپتو ما هک کردن و 8 میلیون دلارمو زدن. خب آره، والت یعنی فیزیکالش رو هک والت فیزیکالش رو هک کردن. والت فیزیکالش رو هک کردن. مردم دقیقاً. خب بعدش 8 میلیون دلارش رو ازش زده بودن و گفت الان اومدم فقط این پولی که برام موندم و ریل استیت سرمایه گذاری کنم، چون الان فهمیدم که هیچ چیزی ریل استیت نیست و استرسی که توی مدت خوردم خیلی زیاد بوده و هیچ بیمه ای کاورم نمیکنه. ببین این خیلی مهمه. دقیقاً آقا تو 8 میلیون دلار تو بردن، هیچ بیمه $1 بهت نمیده، یعنی دست و پات بسته است، فقط داری زجر میکشی. توی ریل استیت اینطوری نیست. خب مثلا آقا یه خونه داری آتیش گرفته، بیمه میاد پولشو بهت میده. میدونی سونامی اومده، سیلی اومده، زلزله اومده، هر شده بیمه کلش پولشو بهت میده. خب بدبخت نمیشی. 10% شاید بریزه، 5% شاید بریزه از پولت، بدبخت که نمیشی. کلا شما اصلا نمیتونی بگی آقا من میخوام 8 میلیون دلار کریپتومو بیمه کنم، درسته؟ اصلا نمیتونی بیمه کنی. 12 میلیون هر چقدرشو. اوکی. آره چون اصلا بیسی نداره، اصلا اسستش بکینگی نداره. بکینگش چیه؟ بکینگی نداره. میدونی طلا که نیست، فیزیکال که نیست. بیت کوین اینا هم باشه، بیت کوین داشته طرف بیت کوینش بیت کوین داشته دیگه، کوینای دیگه بوده که نه طرف بیت کوین داشته. و من خودم هم خیلی پول توی بیت کوین باختم، خودم هم کلی پول توی بیت کوین باختم. حالا من روی آلت کوین و اینا باختم به خاطر اینکه من حالا یه جورایی مثل گمبلینگ به این نگاه می‌کردم. یعنی من یه جوری مثلا داشتم بهش نگاه می‌کردم، آقا گذاشتم رو قرمز بعد گذاشتم سیاه اینجوری داشتم به این نگاه کردم. انصافا خداییش داشتم باهاش مثلا تقریبا $100,000 گذاشته بودم، داشتم باهاش بازی می‌کردم. $100,000 الان شده $4,000 تو حسابه. خب یعنی از این دیگه در منفی اصلا هیچی نیست دیگه. $100,000 شده $4,000. من یه آلت کوینی گرفته بودم که آلت کوین رفته بود مثلا از 10 سنت شده بود $3.50. بعد ببین آخه یه سری از این چیزهایی که توی این کریپتوها هستن پامپ اند دامپ. خب درسته. مثلا طرف میاد یه دونه کوینیو میزنه با چند تا از دوستاش، اینا توی شهر اینفلوئنس زیادی دارن. مثلا یکی از اینا کسایی که این کار، مثلا من کوینش خریده بودم توی حالا اون اصلا از درون اسکیل هم مثلا نگاه نکن، بیا اسکیل پایین‌تر مثلا توی همین شهر ونکوور. خب یه آقایی بود اومده یه دونه کوین زده بودش، بعدش با یه سری چند تا از دوستاش اینا اومدن خب شروع کردن پول ریختن توی این کوینه. پولم که بریزی خب قیمتش شروع میکنه رشد کردن، مردم هم میبینن توی چارت هم میاد بالا، از توی چارت مردم دیگه هم پول میریزن. خودت هم به خاطر اینکه بیشترین تعداد کوین و اینا داری، بیشتر قدرت کنترلش دست خودته. مثلا این پسره چه میدونم مثلا $50,000 شده بود $200 میلیون یا همچین چیزی شده بود. از این عجیب غریبی شده بود right؟ که رفت دبی مثلا یه دونه بوگاتی شیران شماره 16 رو گرفته بود $10 میلیون بوگاتی بود که مثلا عین مثلا واسه
اندرو تیت بود، ولی مثلا شماره 16 خیلی خفن بود. شنیده بودم نمیدن به همین راحتی بوگاتی و مثلا ماشینای گرون نوش رو گرفت. این رفته گرفته بود اصلا آدم معروفی شده بودش. خب ببین بعد کوین رفتش رسید به $3.50. من رو $3.50 خریدم، چون همه میگفتن میره رو $10 $15. من حالا من 100 تا رو گذاشتم اونجا، الان شده 20 سنت. چرا؟ چون اون طرف وقتی دید مارکت داره میریزه همشو فروخت خودش هر چی که داشتش فروخت. یهو فکر کن 100 میلیون 150 میلیون سیلز فروش بکنه یه کوینی که کل بکینگش مثلا 300 میلیونه. یهو قیمتش کله میکنه میریزه دیگه. خب تو الان کل زندگیت گذاشتی در اختیار یه نفر دیگه ای که بیاد پامپ اند دامپ بکنه، خود یه نفر پولدار شده. بعضیا متوجهم شما چی میگین، بعضیا مثلا خودشون منطق میارن، مثلا میگن آقا من آموزش دیدم درست شناسایی دارم میکنم و این صحبت ها. نمیدونم شاید بتونم، ولی من واقعیتش ندیدم. من خداییش هر کیو دیدم که گفته نه، از اون طرفم بیشتر آدمایی دیدم که آسیب جسمی، روانی، مالی همه اینا رو دیدم. ولی خب از اون ور شما ETF های رو نگاه میکنی، ETF های تکنولوژی، بانکی، ETF هایی که رشد خوبی داشتن. خب مثلا من یه دونه صندوقی خریدم، صندوقه از اول سال تا الان حدود 45% رشد کرده. صندوق هم هست، ریسکش هم خیلی پایینه، صندوق بانکیه و اکانت منیجر داره. اون اکانت منیجر کاری که میکنه وقتی که داره میبینه مثلا 1000 تا آیتم تو این صندوق هستش، هر وقت میبینه یکیشون داره میریزه درجا میفروشه با یه چیز دیگه جابجاش میکنه. تو مثلا ریزشش رو زیاد نمیبینی. اف کورس اکتیو منیجمنت. خب شما اکتیولی نفر منیج اوکی، شما پس اون ایندکس هایی که اکتیولی منیج میشه رو پیشنهاد میکنی؟ اگر که پول اضافه‌ای داری که توی ریل استیت دیگه نمیخوای سرمایه گذاری بکنی، خونه اولتو خریدی، یکی دو تا سرمایه گذاریه که داره برات کش فلو ریل استیتی هم به وجود میاره انجام دادی، بیزنسی هم ساختی. ببین من دومین چیزی که آخره دقیقاً من دومین چیزی که پیشنهاد میکنم کریپتو نیست. من دومین چیزی که پیشنهاد میکنم بیزنسیه که برات کش فلو میسازه. من الان دارم 3 تا بیزنس جدید باز میکنم. خب 3 تا بیزنس جدید دارم باز میکنم دیگه. چیز میکنی دیگه، سرمایه گذاری میکنی رو مردم. خب مثلا من الان یه دختری هستش که کار زیبایی انجام میده، زیبایی نمیدونم پروتز و میگم مثلا ژل و بوتاکس و از این چیزای زیبایی. خب من دارم الان مثلا با اون یه دونه 2 تا مدیکال اسپا باز میکنم. این دوباره بیزنسی یه چند ماه یه سال دیگه، چند ماه دیگه، 2 سال دیگه شما رو توی شارک تنک احتمالاً ببینیم. خب اونجا جزو شارکا داری رو بیزنس فقط سرمایه‌گذاری می‌کنی. حالا شارک تنک دقیقاً برنامه واسش داریم، میگم چیکار می‌خوایم بکنیم. آره اصلا کلا روش این که بتونی بیلیونر بشی به این میلیونر شدن آسونه ها. خب بیلیونر شدن یه گیم دیگه است. یعنی اصلا مثلا من یه بار فکر کنم با خودت داشتم صحبت می‌کردم، مثلا 7 8 سال پیش که میگفتم بیلیون، میگفتم مثلا بیلیونی که ول کنه چیزا. آره مثلا راه نداره بخوای بیلیون 1000 میلیونه. 1 میلیونش سخته، بگو 1000 تا 1 میلیون بذاری مثلا. ولی یکی از راههایی که تو بتونی بیلیونر بشی اینه که سرمایه گذاری بکنی روی آیدیاها و بیزنس های آدمایی که قدرت سرمایه شون ندارن و نیاز به پول دارن که بتونن اون چیزی که تو ذهنشونه رو به واقعیت. که جوانای ایرانی باهوش زیادی هم ما داریم که متاسفانه سرمایه خاصی ندارن ولی آیدیا و فکر و ذکاوت زیادی دارن. الان همین سند شریف و اینا رو ببین، این همه دانشجوهای باهوش میاد بیرون ازش، همه رو آمریکا سری میخره، همه رو دعوتنامه میده، همه رو میکشونه میبره مفت. طرف به عشق آمریکا پا میشه میره آمریکا، بعد 2-3 سال اول نمیدونی چیه، یه قراردادی هم باهاش میبندن، اختراعش هم ازش میگیرن، بعد آخرش میفهمی که مثلا چی شد. میدونی؟ در صورتی که خب یکی از راههای بیلیونر شدن یعنی که تو بتونی سرمایه گذاری بکنی روی آدم‌ها و روی جوونا و بیزنس‌های متفاوتی به وجود بیاری. و این سیستم بیزنس‌های عنکبوتی که بهت گفتم که توی کار خودم توی کانستراکشن به وجود آوردم، وقتی که تو بیای با یه آدم بیلیونر شریک بشی،
اصلا یهو شوت میشی تو بیزنست. شوت میشی میری جلو. چرا؟ مثلا تو فکر کن یه دونه ایده غذایی داری، مثلا فیلمش دیدی، شارک تانک دیدی، برنامه‌شو دیدی، بالاخره فیلم نه همین شو شد. دقیقاً مثلا طرف میگه من این غذا رو به وجود آوردم، بیف جرکی رو دارم که مثلا میخوری نمیدونم کالری صفر. طرف میگه اوکی من مثلا 60 تا فروشگاه زنجیره‌ای دارم که میتونم اینو بذارم رو شلفش. همونشو رفت دیگه. درسته. یه نفر که پول سیف کردن واسه سخته، چطوری پولشو سرمایه گذاری کنه خب که به موقع نیاز برای بیزنس هم بتونه ازش استفاده کنه؟ مثلا شما میگی که آقا میخوای بیزنس شروع بکنی، خب بالاخره یه مقدار پول نیاز داری، فعلا داری کار میکنی تا پولتو سیو بکنی، ولی مثلا نمیتونی پول رو سیو بکنی، هی خرجش میکنی یا هر چیزی. کجا بذاره که هم مثلا سیو باشه، دست نتونه بهش بزنه، ولی وقت نیاز بتونه ازش استفاده کنه؟ همین دیگه. ETF های لو ریسک و میدیوم ریسک لیکوید هستن تقریبا و تو میتونی بستگی به مارکت. ببین الان مارکت دنیا چطوریه، مثلا یه مثالی بزنم که بتونه یه استراتژی برای کسانی که پول دارن میخوان تو ETF بذارن باشه. حالا من مشاور سرمایه گذاری نیستم، چنانچه خیلی ها بهم مسیج میدن چیز میخوان، من چیزایی که برای خودم فکر میکنم میک سنس میکنه رو میگم. ببین تو یه استراتژی که میتونی داشته باشی، نگاه میکنی دنیا داره به کدوم سمت میره. الان دنیا به کدوم سمت داره میره شارخ جان؟ داره میره به اینکه اینترست ریت ها رو بیارن پایین. نه، دنیای اقتصادی. اوکی. دنیای اقتصادی دارن میرن به سمتی که اینترست ریت ها رو بیارن پایین. چرا؟ به خاطر اینکه اینترست ریت ها رو بردن بالا چون تورم خیلی رفته بود بالا، بهره بانکی رو بردن بالا که تورم رو کنترل بکنن، تورم بیاد پایین و اینطوری دولت از این ابزار استفاده کنه که تورم اقتصادی رو کم بکنه. الان تورمی که دقیقاً تورمی که دولت آمریکا و کانادا و حالا اروپا یا هر جایی هستن تو کل دنیا، یعنی این وضعیت کل دنیاست، خب فکر می‌کردن که برسه 3 بود مثلا تو کانادا، اومد پایین 3، اومد 2 خورده‌ای. حالا تو کانادا تصمیم گرفته که شروع کنه بهره بانکی رو بردن پایین. بهره بانکی که میاد پایین چه اتفاقی تو دنیا میفته؟ ریال استیت یهو پیکاپ میکنه چون وام ارزونتر میشه، مردم شروع میکنن وام گرفتن و خرید کردن. خب درست. مردم هم شروع کنن خرید کردن، چی میشه؟ سوپلای خونه که یه تعداد محدودیه، خریدار زیادتری توی مارکت وجود داره برای اون خونه ها و کامپتیشن بین خریدارا به وجود میاد، فروشنده ها قیمت رو میبرن بالا. این چرخه ریال استیته. این مگه خونه زیاد بشه قیمت نمیاد پایین؟ خونه زیاد نمیشه که خونه محدوده تعدادش، خریدار زیاد میشه. مردمی که میخوان وام بگیرن واسهشون آسون میشه، نه اون دیولپرها. اوکی. آره دیگه، مردمی که میخوان وام بگیرن براشون آزاد میشه، دیولپرها هم براشون آسون میشه. ولی خب دیولپرها چند سال طول میکشه پروژه رو بسازن بیارن توی مارکت. خب ولی اون چیزایی که آماده الان هست مردم میخوان، مثلا تو وست ونکوور 100 تا خونه برای فروش هست. خب به جای 100 تا بایر وقتی اینترست ریت بیاد پایین، همون 100 تا خونه مونده ولی 400 تا بایر حالا وجود داره. درست. میدونیم کامپتیشن روی بایرها میره بالاتر، قیمت خونه میره بالاتر. پس چی میشه؟ وقتی اینترست ریت میاد پایین، اقتصاد دنیا شروع میکنه رشد کردن سریعتر، اینفلیشن دوباره شروع میکنه بالا رفتن. حالا تو چیکار میکنی؟ تو میای 2 مدل 3 مدل ETF سرمایه گذاری میکنی. ETF لو ریسک، میدیوم ریسک، های ریسک. لو ریسک اون چه چیزیه؟ لو ریسک این چیزیه که زیاد تو دنیا هر اتفاقی بیفته این زیاد بالا پایین نمیشه. این مثلا به تو 3-4% سود سالیانه‌شو به هر حال بهت میده. دقیقاً S&P. اگه باز S&P خیلی بیشتر جواب داده تو این 2 سال گذشته. خب یه سری میدیوم ریسک داریم که با اقتصاد دنیا بیشتر جابجا میشه. یه سری های ریسک داریم که با اقتصاد دنیا خیلی جابجا میشه. مثلا تو یه سال امکان داره به تو 80% سود بده. درسته؟ ولی همین این ETF ها وقتی که یهو بانک بیاد اینترست ریت رو ببره بالا، اونا میریزن. درست. زیادم میریزن چون همه شرکت ها فشن فشار میاد دیگه. به مثلا شرکت های بزرگی، مثلا اسم میارم، مثلا شرکت های بزرگی که جی دی پیشون مثلا 1 تریلیونه، 1 تریلیون کش که ندارن، مثلا یا 500 میلیون وام دارن. درسته 500 بیلیون ببخشید وام دارن، 300 بیلیون وام دارن. وقتی اینترست ریتشون اینا 1% جابجا بشه، درآمد آخر سالشون رو میس میکنن، یهو میترکونه. یعنی رو اسکیل بالا داریم نگاه میکنیم. چی میشه؟ قیمت شرکت میاد پایین چون قیمت شرکت روی درآمدش حساب میشه دیگه. خب قیمت شرکت میاد پایین، اون صندوقی که شما توی سرمایه گذاری کردی میاد پایین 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 پایین. چی کار میکنی؟ توی اون مارکتی که
رو به پایینه، میای های ریسکاتو میفروشی تبدیل به میدیوم ریسک و لو ریسک میکنی راید اوی. توی مارکتی که رو به بالاه که میشه مارکت الان که اینترست ریت داره میاد پایین، اون لو ریسکاتو حالا میای تبدیل میکنی به های ریسک و میدیوم ریسک. هی تو بسکت هایی که خودت داری هی جابجا میکنی بین بسکتات تا بتونی دوباره جواب آخر و بازدهی آخر، پرفورمنس اکانت آخر تو دوباره بالا نگه داری، حتی از توی ETF. واسه همین آقایی که گفتی مثلا پول محدودی داره میخواد هم قابل دسترس باشه هم رشد بکنه، این یکی از بهترین استراتژیایی که میتونه براش کار کنه. شما فکر کن یه نفر میخواد تازه ورود هم بزنه، یعنی بدون پرایر اکسپریانس، یعنی بدون تجربه قبلی میخواد ورود بزنه، کدوم شما ترجیح بده؟ من داشتم میمردم، من پول نداشتم زندگی بکنم. من ساعتی 6 تا 8 دلار میگرفتم تو یه دونه مغازه لباس فروشی. نوشته به عنوان یه دانشجوی دندون پزشکی بهتره برم برنامه‌نویسی یاد بگیرم، خب، یا وقتشه بذار بره تو املاک.